سلام خدمت همه شما عزیزان بیننده. امیدوار هستم که در هر جای دنیا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزای بیننده، امروز میخوایم طرز تهیه کیک رو به شما آموزش بدم. امیدوار هستم که از این ویدیویی از ما خوش شما بیاد. مواد لازم: 4 عدد تخم مرغ، 2 لیوان آب، 1 لیوان شکر، 1 لیوان پودر فندق، 1 عدد پوست لیمو، 1 بسته وانیل، 1 بسته پکینگ پودر، 1 لیوان روغن، 1 لیوان شیر. این قسمت روغن و شکر را اول خوب میکس میکنیم. سپس تخم مرغ را یکی یکی اضافه میکنیم و هم میزنیم تا خوب کف کنه. با مدت 10 دقیقه باید خوب هم زده شود. مواد الان کاملا کف کرده. در این مرحله آردی که داشتیم علق میکنیم. وانیل و بیکینگ پودر را در آرد اضافه میکنیم. لیمو و شیری که داشتیم اضافه کرده آرد خود کم کم در مواد اضافه میکنیم و به صورت دورانی هم میزنیم. در آخر پودر فندق اضافه کرده مواد را مخلوط میکنیم.
الان مواد را داخل قالب ریخته، اگر دل شما خواست کنجی دم اضافه میکنید. در طبقه وسط فیر قرار داده و مدت 30 الی 45 دقیقه. دوستا وقتی مواد را داخل فیر گذاشتید، درجه را روی 150 قرار بدید. کیک از ما آماده شده، خیلی اسفنجی خوبش آمده. اگر شما خوش شما آمد، لایک، کامنت، سابسکرایب بیاد شما نره. شب و روز شما خوش. خدا نگهدار.